اگه دنیا را بخواهیم باید ناصر حقیقی را باید بخواهیم. اگر دنیا را میخواهیم، آخرت دیگه معلوم. بله، بشارتی است برای مؤمنین که عبادت در ایام غیبت افضل است از عبادت در حال حضور. پس چطور ما دعا نکنیم برای ظهور حضرت؟ فرمود آیا میل ندارید که عدل در تمام دنیا مبسوط بشه؟ خدا ما را نجات بده، خدا بفهماند به ما، الهام بکند به ما، تثبیت بکند در ما که شکرگزار باشیم بر این طریقه‌ای که خدا هدایتمان کرده است. از اینجاها معرفت کسی پیدا بکند میفهمد مسئله ظهور امام و غیبت امام ما نمیبینیم، اون ما رو میبینه. ما کلامش را نمیشنویم، او کلام ما را میشنوه. ما معرفتمون ناقصه، ما عینه که ما یک تاقی دارد و الا اونا که ما را میبینن که بله.